بسم الله الرحمن الرحیم. ماه محرم رسید و علما مختلف جاها و مختلف منبرها مختلف بعضیایشی مانند از نولی استرالیا آمدن دعوت شده و مجلس را برگزار مونی و الحمدلله مؤمنین و مؤمنات بسیار خوب تعداد تشریف میرن و عزاداری مونن. نوها میکسته خوب میخوانن، جوانها ماتم موشه. لیکن یک چیز شما نوٹ کردین که دمنی سوشال میدیا ماه محرم که میرسه درباره نظر کسته اعتراضات موشه، یعنی نظر چرمونین فقرار کسته چرا مدد چینمونین یا افرادهای نادار افرادها را چرا مدد چینمونین. اینها یک مرض است که در زی ماها یا در زی ماه یا ماه سفر و ماه محرم در چی ماهیان، در حالی که قبلا هم گفتم یک آیفون قیمتش $2,500 یا $2,000 یا یک سامسونگ که است که لیتست که ده 25 $3,200 $3,400 که است که دزو ایرپورت شی یا مثلا مودی پاور بانک شی که بگی تمام چیزی که بگی تقریبا تا $3,000 مایا و چه قسم فراد رو که است میخره بعضیا هر سال که است موبایل خونه ومونه در مطابق ازی که مردم کم نظر مونن در حسابی 300-400 مختلف خانه ها اینا موبایل ها که است که برایش خرج میشه بسیار زیاد است. یعنی موبایل ها خرچایش که است زیاد است نسبت به ازی نظره ها. از اون با می نظره ها بسیاری از افرادها تمنی سوسایتی از مو گوشت ندیدن، نظرها ندیدن، یعنی سه خوراک ها ندیدن. اینها هم از این نظره های امام حسین مستفید میشه. این از لحاظ دنیویشی، لیکن از لحاظ معنویشی چون که این بندگان خدا او معنویت را یا او حقیقت نظر را متوجه نیست، خیال مونه که در دنیا ما برای میشه ماندنی هسته. لذا باز اینها ای اشکالات آبکی را و اشکالات بسیار پس را اینها انجام میده. برای علما اینا اعتراض مونن و در نظر از لحاظ اخلاقی یا مورالیتی اگر توخ کنی اینها معمولا در حسد مبتلا هستند، یعنی جلس مشان و یا حسد مونن. به خاطر امزی اینها خلاف علما و خلاف منبر بس چرچیات مگن یا هوایی کستا فایرینگ مونن. خداوندی متعال دزی ماه مبارک دست از شموره بگره. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.